ببین این درسته که میخوام زود ازدواج کنم، ولی معنیش نیست که هر کسی از سر راه اومد. منظورت اینه تو هم شرط داری؟ داری؟ مگه نباید شرط بذارم؟ ببین نباید پیر باشه، زشتم نباشه و خواهر شوهر که اصلا دلم نمیخواد. خیلی به اون کوثر و سلما خدمت کردم، زنی بی جنبه. مگه نمیدونی سلما برای افضل زن پیدا کرده، وگرنه اون به جز من به کسی نگاه هم نمیکرد. حالا که خودت از زندگیش بیرون اومدی معلومه یکی رو نگاه میکنه. بهم تیکه میندازی؟ نه بابا، خب داشتی شرط تو میگفتی. آره داشتم میگفتم درآمد خوبی داشته باشه، پسر خوبی باید باشه، اینم تو ذهن داشته باش که وقتی کنارم وای میسته بهم بیاد. آره راستی یه چیز دیگه، پسر باید عالی باشه، جذاب باشه، خوش هیکل و چشم رنگی. فهمیدی چی میگم خواهر؟ آره فهمیدم. حالا بگو برام کی پیدا میکنی؟ خب یه ذره زمان میبره، این کارا که زود انجام نمیشه. آره ولی من عجله دارم. با شوهرت حرف بزن، حتما آشنا زیاد داره. باشه حرف میزنم، تو چایی تو بخور. دوستت مگه دیوونه است؟ همچین شرایطی و شاهزاده هام نمیذارم. خب کم از شاهزاده ها هم نیست. ندیدی چقدر خوشگله؟ آره خوشگله، مهر طلاقم رو پیشونیشه، 2 بچه هم داره. بچه ها که با اون زندگی نمی کنن. ببین راضیه، خواستگار که توی مغازه نیست که برم و مثل پیاز بخرمش. حالا میگردم یکی رو پیدا میکنم. آره اینو که درست میگی، راستش زن خیلی عجیبیه. هیچ وقت زنی مثل اینو ندیدم. داداش سر راه داروخونه دیدی حتما وایسا. اصلا میدونی چی کار کردی؟ اگه چشمای مامانت کور میشد چی؟ این مامان من نیست. دیگه فاطمه مامانته. اینو توی ذهنت داشته باش. خیلی زشته. اسد بهش بگیم بره خونه خودش. عیبی نداره، آخه بچه است. چی سمتت پرت کرد؟ اسباب بازیشو. همین جوری که پرت نکرده حتما چیزی بهش گفتی. من فقط بهش گفتم بیا با هم بازی کنیم. از خدمتکارت بپرس. जैसे